آقا مهدی خیلی خوش اومدین. محمد همیشه تعریفتون رو میکنه تو خونه. گلو ببین مهدی، گلو ببین. وای اگه گذاشتم بزنی توی دروازه. محمد جانم. حاجی بازی تو چقدر قویه، فکر نمی‌کردم بتونی گل بزنی. بهم رضا کجا شدیدی 6 تا بهت گل میزنم؟ راستی شنیدی همسایه پایینتون به شوهرش خیانت کرده؟ نه. تو از کجا میدونی؟ هیچی، تو آسانسور بودن، از یکی همسایه‌تون شنیدم. نه بابا، زنه عجب کثافتی بوده. آره خیانت خیلی زیاد شده. به نظرت شوهرش باید باش چیکار کنه؟ نمیدونم والله. ولی من اگه جاش بودم اصلا این پنجره پرتش میکردم پایین. داداش من دیگه برم دیگه. کجا؟ ترسیدی 4 تا دیگه گل بخوری؟ بابا خانومم تازه شام گذاشته. راستش 100 متری من انرژی منفی باشه اذیت میشم. این همسایه پایینتون رو مخمه، برم بهتره. بازم هر جور راحتی داداش. مراقب خودت باش. تو بیشتر داداش. آبجی راستی با این همسایه پایینتون هم کلام نشیده. در شأن شما نیستم. با اجازه داشت. همه از غریب خوردن ولی من از کلی، تویی که میخواستی هر زمان که هوس کنی با تغییرات و تخریبات منو تو قفس کنی. پس این که من هستم تو ساختی، نگو عوض شدی. نمیتونی بگی عوض شد. آقا مهدی خیلی خوش اومدین. محمد همیشه تعریفتون رو میکنه تو خونه. گلو ببین مهدی، گلو ببین. وای اگه گذاشتم بزنی توی دروازه. محمد جانم. حاجی بازی تو چقدر قویه، فکر نمی‌کردم بتونی گل بزنی. بهم رضا کجا شدیدی 6 تا بهت گل میزنم؟ راستی شنیدی همسایه پایینتون به شوهرش خیانت کرده؟ نه. تو از کجا میدونی؟ هیچی، تو آسانسور بودن، از یکی همسایه‌تون شنیدم. نه بابا، زنه عجب کثافتی بوده. آره خیانت خیلی زیاد شده. به نظرت شوهرش باید باش چیکار کنه؟ نمیدونم والله. ولی من اگه جاش بودم اصلا این پنجره پرتش میکردم پایین. داداش من دیگه برم دیگه. کجا؟ ترسیدی 4 تا دیگه گل بخوری؟ بابا خانومم تازه شام گذاشته. راستش 100 متری من انرژی منفی باشه اذیت میشم. این همسایه پایینتون رو مخمه، برم بهتره. بازم هر جور راحتی داداش. مراقب خودت باش. تو بیشتر داداش. آبجی راستی با این همسایه پایینتون هم کلام نشیده. در شأن شما نیستم. با اجازه داشت. همه از غریب خوردن ولی من از کلی، تویی که میخواستی هر زمان که هوس کنی با تغییرات و تخریبات منو تو قفس کنی. پس این که من هستم تو ساختی، نگو عوض شدی. نمیتونی بگی عوض شد. آقا مهدی خیلی خوش اومدین. محمد همیشه تعریفتون رو میکنه تو خونه. گلو ببین مهدی، گلو ببین. وای اگه گذاشتم بزنی توی دروازه. محمد